با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که در این ایام بهاری همیشه شاد و تندرست باشید و از این هوا و طبیعت خوب بتونید استفاده بکنید برای ارتقاء سلامتی خودتون و عموم مردم جامعه ما. خب همینجوری که در چند هفته قبل اعلام کردم، بنده با کمک شما و با همت شما میخوایم یک کارزاری را بندازیم به عنوان کارزار 10,000 قدم یا 10,000 گام در روز به مدت 1 ماه. تاریخ شروع این کارزار رو اول خرداد تا آخر خرداد تعیین کردیم. از اول خرداد ماه تا آخر خرداد ماه هر کسی 10,000 قدم در هر جایی به هر طریقی، یا پشت سر هم یا در یک مرحله یا در چندین مرحله 10,000 قدم رو انجام بده و این چالش رو به قول معروف هممون اجرا بکنیم. خود بنده هم اجرا خواهم کرد و از طرق مختلف بتونید همکاران و دوستان و آشنایان و فامیل های خودتون رو بهشون اطلاع بدید و آنها را با خودتون همراه بکنید که این 10,000 قدم در روز رو انجام بدیم. در این که فواید این 10,000 قدم چیا هستن، بنده مطالب زیادی از مقالات زیادی براتون آماده کردم، منتها به خاطر وسعت مطالب و نکات زیادی که بایستی در این برنامه بگنجانم یکم ناچارم به طور خلاصه از یه سری مطالب رد بشم. ولی در هر زمانی در طی این 1 ماه هر کسی هر سوالی نکته نظری داشت، بنده و یه سری از همکاران در خدمتتون هستم. و یه نکته هم که اشاره بکنم، ما از نظر علمی هم این در واقع کارزار رو به طور یک مطالعه علمی مورد بحث و بررسی قرار میدیم. یه سری پارامترهایی را در رابطه با این 10,000 قدم در روز اندازه‌گیری و به طور علمی تحقیق میکنیم که در آینده آن را هم به اطلاع شما عزیزان خواهیم رساند. خب همونجوری که اشاره کردم، بنده در رابطه با مطالبی که مقالات چی میگن، موضوع خیلی زیاده. با یه سرچ ساده در اینترنت میتونید 10 مقاله پیدا بکنید که بنده لینک یه سریشون رو میذارم. مهمترین چیزی که در رابطه با قدم زدن بایستی بهتون بگم، شاید هم شنیده باشین، اینه که یک فیلسوفی مثل بقراط میگن که walking is man's best medicine. در واقع میگه قدم زدن یا پیاده‌روی بهترین دارو برای انسان هست. پس ببینید همین جمله خودش 10 نکته توش داره. از نظر تحقیقات وقتی بخوایم نگاه بکنیم، نکات خیلی زیادی در رابطه با 10,000 قدم و اثرات و فواید اون، من جمله کاهش وزن، کاهش خیلی زیاد فشار خون، اثرات خیلی خوب روی دیابت و از همه مهمتر کاهش کلسترول بد در بدن هست. همونجوری که میدونید 2 تا کلسترول در بدن داریم، یکی HDL یکی LDL که HDL کلسترول خوب بدنه و تحقیقات زیادی نشون دادن که پیاده روی 10,000 قدم این مقدار HDL رو زیاد میکنه و از اون ور LDL رو که کلسترول بد بدن هست میاره پایین. برای تغذیه ما، برای خواب ما، برای عضلات ما، برای مفاصل ما، برای روح و روان ما و از همه مهمتر برای مسائل و رفتار و برخوردهای ما به خاطر کارهای دفتری و آفیسی و اداری که مرتب در حال نشستن هستیم. تأثیرات خیلی زیادی در همه مقالات ثابت شده که همه تحقیقات اشاره کردن که ما بایستی در حدود 150 دقیقه فعالیت فیزیکی در هفته داشته باشیم که سلامتی خوبی داشته باشیم. خب حالا این 150 دقیقه فعالیت فیزیکی میتونه هر کار بدنی و در واقع فعالیت فیزیکی باشه و وقتی اومدن اینو با 10,000 قدم یا با تعداد قدم ها در روز مقایسه کردن، دیدن که حدود 7,000 خورده قدم میشه و از اونور تحقیقات زیادی هم گفتن که اگه ما این 10,000 قدم رو به طور مدت 6 هفته، بعضی مقالات اومدن 12 هفته، بعضی اومدن حتی 6 ماه مقایسه کردن، دیدن که تأثیرات خیلی زیادی داره، هم برای روح و روان ما و هم برای جسم و مشکلات ارزم بزرگتون که جسمی. یه نکته دیگه که مقالات زیادی روش تاکید کردن،
برای پوکی استخوان و تراکم استخوان هست که پیاده روی میدونیم تأثیرات خیلی زیادی برای پیشگیری از پوکی استخوان داره. تحقیقات نشون داده که اگه قدم شمرده بشه بهتره. خب برای شمردن قدم هم خیلی راحته. تقریبا همه شماها یا یک موبایل همراهتون دارین یا یک دستگاه کوچکی اودومیتر هست که میتونید بگیرین به دستتون بزنید و به ده ها روش. معمولا موبایل راحت ترینه. همتون این روزا موبایل دارید، هیچ کاری نمیخواد بکنید. یه اپلیکیشن های اکثر آیفون ها دارن، تلفن های دیگه هم دارن که وقتی شما روش برید نشون میده شما از امروز تا غروب چقدر پیاده روی کردید. پس اینه که هیچ زحمتی نمیخواد، فقط یه همت خیلی خوبی میخواد. هدف اصلی هم که بنده این برنامه را اجرا میخوام بکنم با کمک شما اینه که متاسفانه در کشور ما برعکس کشورهای دیگه همچین کارزارهای خیلی کمه. فرهنگ سازی هدف اصلی این برنامه است که نمیدونم شما عزیزان 5 نفر، 10 نفر، 100 نفر، 1000 نفر، 10,000 نفر شرکت میکنید یا هیچ کس. بنده ولی انجام خواهم داد به کمک 10 دوست و همکاران دیگه. ولی خواهشی که از شما دارم رو این فکر بکنید کسانی هم که عدم توانایی کافی دارن یا بیماری و ناراحتی دارن در حد توان انجام بدین. شما بهترین حالتش هم اینه که یه روز پشت سر هم نیم ساعت راه برید. اگه تونستید ادامه بدید، بیشتر بکنید. اگه همون نیم ساعت تونستین، همون نیم ساعت حد توان شماست. اگه تونستین 1 ساعت، اگه نتونستین 2 تا نیم ساعت در طی 2 زمان مختلف. اگه باز اونم نتونستین در 4 دفعه 20 دقیقه، 30 دقیقه، نیم ساعت، یه ربع در طی روز پیاده روی بکنید. توجه هم داشته باشیم که خیلی از ماها در طی روز حداقل 4-5 هزار قدم رو ما پیاده روی میکنیم. ولی نکته که تو تحقیقات هم خیلی جالبه بهش اشاره شده اینه که زیر 5,000 تا را الان اینجا براتون میخونم از روش دقیقاً. زیر 5,000 تا رو گفته جز کاتگوری sedentary لایف استایل، یعنی پس پیاده روی زیر 5,000 تا تقریبا زندگی ساکنه، هیچ کافی نیست. بین 5,000 تا 7,500 هنوزم پایینه. بعد somewhat active از 7,500 تا 10,000 تاست و اکتیو. اگه زندگی اکتیو رو بخوایم بررسی بکنیم چقدر قدم در روز نیاز داره، بیشتر از 10,000 تاست. پس ببینید اگه ما میخوایم فعال باشیم با توصیه های این گایدلاین ها، باید بیشتر از 10,000 تا داشته باشیم. بالاتر از 10,500 تا هم گفته هایلی اکتیو. پس اگه ما میخوایم خیلی فعال باشیم، باید بیشتر از 10,500 قدم در روز پیاده روی داشته باشیم. و میگم مسائل خیلی زیاده. امیدوارم کسانی که انگلیسیشون یکم خوبه و حوصله دارن یکم به این مقالاتی که لینکش اینجا میذارم مراجعه بکنید که واقعا ارزش خوندنشو داره. خب همونجوری که اشاره کردم باز یه جای دیگه داره میگه که یکی از مسائل مهم برای پیاده روی و فواید اون کاهش BMI هست، یا در واقع وزن بدن. به طور خلاصه بهتون بگم که خیلی مؤثره برای این فشار خون. و یک مقاله همینجا داره میگه که 6 هفته 10,000 قدم در روز خیلی زیاد فشار خون پایین رو کم کرده و همچنین سیستولیک و دیاستولیک رو اشاره میکنه که به مقدار زیادی کم کرده. و همینجور لیست ادامه داره. برای بون باز اشاره کردن سال دیدن که significant improvement، بهتر شدن تراکم استخوان و آزمایشات خون نشون داده که HDL باز اشاره کردم اینجا داره میگه که باز بالا رفته، همون کلسترول خوب. امیدوارم خودتون حتما به مطالب علمی رجوع بکنید. برای اینکه اینو راحت بتونید انجام بدین یه سری تکنیک هایی رو بنده بهتون نشون میدم که اینا را قبل از پیاده روی و بعد از پیاده روی انجام بدین. فقط یه نکته قبل از اون اشاره بکنم، کسانی که بیماری دارن، حالا این بیماری ها چی میتونه باشه؟ هرچند که این پیاده روی باز اصلا برای بهبودی بیماری هاست و پیشگیری از خیلی از بیماری ها، ولی باز بیماری مثل مچ درد های شدید، آرتروز در مچ درد یا زانو یا ران یا کمردرد های شدید، شما متاسفانه بایستی اول برید برنامه‌های مربوطه به این برنامه ها را، بیماری ها و موضوعات رو ببینید که همشون رو داریم در وبسایت ما. اگه نیاز و دسترسی به همکاران فیزیوتراپیست داشتیم برین پیش اونا که اینا خوب بشن. اگه دردتون
و بیماریتون خیلی شدیده، متاسفانه نمیتونید در این کارزار شرکت بکنید. ولی اگه در حد توان، بر فردی که آرتروز زانو داره، یکی آرتروز ران داره یا یکی کمردرد مزمن داره، در حد توان 20 دقیقه پیاده روی بکنید. به هر حال پیاده روی همینجور که میگم گفتن بهترین دارو برای انسانه، تمام زندگی ما رو دگرگون میکنه، مسائل و تأثیرات خیلی زیادی داره که حتما خودتون اثراتشو خواهید دید در آخر خرداد ماه و برای بنده ارسال خواهیم کرد. امیدوارم این هشتگ 10,000 قدم در روز را بین همه جا شیر بکنید، مخصوصا به دوستان و آشنایتون بفرستین. حتی اگه شما هم نمیتونید، امیدوارم دوست آشنایتون شاید بتونن انجام بدن، پس به همه بفرستید. نکته دیگه هم که میخواستم اشاره بکنم اینه که همکاران و متخصصین رشته پزشکی خیلی دوست دارم که این کارزار رو حمایت بکنن. دوستان در کشور دیگه ما از این کارزارها 10 ها نوع داریم، از ماراتون 10 ها رقم بگیر تا پیاده روی های دست جمعی، تا پیاده روی های تک روی، تا کارزارهای 10,000 قدمی. 100 ها نوع فعالیت فرهنگی ورزشی هست که متاسفانه در کشور ما خیلی کمه. حتی اگه این کارزار موفق هم نشه، امیدوارم این تبلیغات و این برنامه بتونه تأثیراتی رو یه سری انجمن‌ها و گروه‌های مختلف بذاره که اونها بیاین همچی کارزارهایی رو اجرا بکنن. بنده به تنهایی نمیدونم چقدر موفق میشم. معمولا همچی کارزارهای بایستی 10 ها گروه و انجمن و خیریه و غیره با هم دیگه دست به دست هم بدن، ولی به خاطر مسافت و شرایط کاری و غیره بنده هدفم اینه که این آگاهی رسانی برای شما انجام بدم. پس امیدوارم که اینو انجام بدین و نتایجشو حتما خواهید دید. و یک نکته هم اشاره بکنم، اتفاقا تو تحقیقات هم ثابت شده معمولا این همچین کارزارهای جایزه های خوبی میذارن که بنده تنها جایزه‌ای که میتونم بدم بهتون اینه که به سلامتیتون افزوده خواهد شد. ولی بازم برای اینکه تشویق بشین تصمیم گرفتم به 10 نفر هر کدوم یک جلسه فیزیوتراپی در خدمت شما خواهم بود. اگه در لندن عمومی هستید میتونید تشریف بیارید مطب، اگه هم در ایران و کشورهای دیگه هستید از راه دور به طور آنلاین در آخر خرداد ماه قرعه کشی میکنیم و به 10 نفر از شماها 10 ساعت بنده از وقتمو برای شما هر بیماری و هر مشکلی داشته باشید در خدمتتون خواهم بود، که امیدوارم این هم مشوقی باشه برای اینکه شما بیشتر در این کارزار شرکت بکنید. و همچنین همکاران فیزیوتراپیست، رشته‌های کاردرمانی، رشته‌های ورزشی، حرکات اصلاحی، تربیت بدنی ها و همکاران متخصص ارتوپدی، نورولوژی، غیره، کاردیولوژیست که اینا میگم مسائل و فواید خیلی زیاده. این همکارانم تقاضا دارم که اینو تبلیغ بکنید بین همکاران خودتون، مخصوصا همکاران رشته متخصص بایستی خیلی جدی بگیرن اینو. حتی اگه هشتگ شیر نمی‌کنید، کاری به بنده و این برنامه نداریم، بازم انجام بدین. فواید پیاده روی میگم خیلی زیاده، هیچ شکی نداشته باشید. خب در اینجا میریم یه چند تا تکنیک خیلی مختصر برای گرم کردن نشون میدیم و اینکه کسانی که مشکلات دارن اینو چجوری انجام بدن و در آخر هم یه سری تمرین کششی براتون انجام میدم که امیدوارم هیچ مشکلی و ناراحتی براتون پیش نیاد. خب پس اولین کاری که بایستی صبح که معمولا از خواب بیدار میشید یا قبل از اینکه پیاده رویتون رو شروع بکنید، یک 2-3 دقیقه بدنتون رو گرم بکنید. برای اینم که قبلا نشون دادم، اما دست رو بذارید به کمر و کمرتون رو میچرخونید قشنگ دور بزرگ از راست به چپ و از چپ به راست. اینا رو هر کدوم حداقل 30 دفعه بچرخونید. این خیلی نکات خوبی توش هست، تمام مفاصل، لیگامنت ها و مایچه های دوره ناحیه کمر رو آماده میکنه، چون میدونیم تو راه رفتن تمام حرکت از کمر میاد. نه، یکی بعدی چپ و راسته که قشنگ میریم به چپ و راست. آره به چپ و اونور، آفرین ما. با 30 دفعه بعد چپ و راست از این ور میرید، روتیشن چپ و راست و دوباره جلو و عقب که اینا رو برنامه قبلا نشون دادم. بعد میریم رو زانوها، دستا رو میذاریم رو زانوها، میچرخونید خیلی خوب، ریلکس باشید. اینا رو 30 دفعه هر کدوم انجام بدیم و خم راستم میکنید. بعد برای مچ پا یا بالا پایین، داخل بیرون و چرخشی، یا در این حالت که معمولا همه میدونن اینو اینجا میذاری، از میچرخونید از راست به چپ و چپ به راست. به همین سادگی
حالا که اینا رو انجام دادیم، شونه ها رو هم ما چند دفعه نشون بده که تو راه رفتن دستا هم حرکت بدین. یکم خیلی تأثیرات زیادی داره و سعی کنید شمایی که توان دارید لااقل با سرعت خوب برید دوستان. اگه بخواید خیلی یواش برید کارهای کمتری داره برای گردن چند دفعه نشون بده. ما لطفاً چپ و راست میرین دوباره، بعد چونه به چپ و راست و جلو و عقب و چرخشی. یه دو سه تا هم برای شونه ها حرکت انجام میدین که میچرخونید. تمام این باعث میشه که تمام بدن ما الان و برعکس در حالتهای مختلف چرخوندیم و برای پنجه ها و دستا هم حالت انگار تنابو میگیرید و ول میکنید. خب این یک نرمش و گرم کردن خیلی مختصر و مفید برای شروع پیاده روی. حالا میریم رو تردمیل، شروع کنید به پیاده روی. 4 5. خب پس همینجوری که اشاره کردم شما این پیاده روی را در هر جایی و هر مکانی میتونید انجام بدید. ما متاسفانه به خاطر نتونستن شرایط فیلمبرداری در محیط بیرون مجبوریم از تردمیل استفاده بکنیم. تردمیل هم خودش مزایای خیلی خوبی و بهتری برای پیاده روی داره، ولی فضای طبیعی هم خب برای پیاده روی مزایای خیلی خوبی داره. برای این کارم همونجوری که اشاره کردم افرادی که آسیب و ناراحتی دارین بایستی اول به بهبودی این آسیب‌ها و ناراحتی‌هاتون بپردازین و بعد از اون میتونین پیاده رویتون رو بیشتر بکنین. ولی اینم یادتون باشه که حتی در خیلی از آسیب‌ها خود پیاده روی یکی از بهترین درمان هاست. بنده بیماری که با کمردرد میاد پیش من بهش میگم برو نیم ساعت پیاده روی بکن. بیماری که با زانو درد میاد، با آرتروز زانو میاد، با مچ پا میاد، بهش برنامه پیاده روی میدم بر مبنای تواناییشون و درد و آسیبشون. به یکی میگم روزی 10 دقیقه پیاده روی، یکی نیم ساعت، یکی 1 ساعت. یعنی بیماری نیست که بیاد پیش بنده و پیاده روی رو بهش ندم، منتها بایستی برنامه باشه برای ناراحتی‌ها و آسیب‌های مختلف. خب حالا باز کسی که مسن معمولا خب تحقیقات هم اشاره کردن سرعت پیاده رویشون پایین تره، ولی افرادی که سالم هستن و توانایی خوبی دارن و سنشون زیاد بالا نیست میتونن تقریبا با این سرعت، الان سرعت ایشون 5 که خیلی راحت مثل یه پیاده روی رفتن به خریده که میتونید انجام بدید. پس مهم اینه که شما شروع بکنید، حالا چه تو خونه روی تردمیل، چه تو باشگاه، چه تو خرید رفتن و یا هر جای دیگه. یک نکته دیگه هم که براتون اشاره بکنم، بنده چند دقیقه اینجا پیاده روی میکنم براتون، اینه که یک کم هم میتونید از بغل راه برید اگه تردمیل دسترسی دارید. ببینید خیلی راحته، منتها افرادی که مشکل دستشون بگیرن با سرعت کم یه 2 دقیقه یا 200 متر حتی در فضای بیرون هم میتونید یه 200 متر از بغل راه برید، پاهاتون رو صاف میذارید و سرعت خیلی کم. الان زیر یک من دارم از بغل راه میرم و بعد میتونید حتی یه چند دقیقه، 1-2-3 دقیقه به عقب راه برید. این هم باز میتونید در فضای بیرون انجام بدین. چرا اینا رو بنده بهتون میگم به این چالنج اضافه بکنید اگه تونستین؟ برای اینکه بغل‌های پاها رو تقویت میکنه، از نظر کوردینیشن و ثبات و این مسائل خیلی مزایای خوبی داره و بعد میچرخین به طرف دیگه. شما عزیزان بایستی این پیاده روی را با یه همت خیلی خوب شروع بکنید و در طی روز همونجور اشاره کردم با این رفتن خرید و کارهای روزمره ما حداقل نیم ساعت 45 دقیقه هممون پیاده روی میکنیم. 10,000 قدم حدود با سرعت اینجوری معمولا حدود 1 ساعت و نیم زمان میبره و یک سری از دوستان و همکار میگفتن زیاده که شاید در ایران زیاد دیده بشه، ولی در اینجا 10,000 قدم واقعا هیچ مسافتی نیست. مردم 1-2 ساعت در روز فقط میدوند، ورزش‌های دیگه و کار دیگه هم که بمونه. یه سری راه‌ها و روش‌های دیگه‌ای هست که ما میتونیم به طور مثال برای دوستانی که مدرسه میرن، دانش آموزانی که مدرسه میرن توی ماه خرداد پیاده برن پیاده بیان، سوار آژانس و تاکسی و این سرویس‌های عمومی نشید، معمولا تا نیم ساعت پیاده برید
کسانی که از مدرسه برمیگردن، کسانی که میرن سر کار، کسانی که از سر کار برمیگردن پیاده برگردن و برای ملاقات کردن دوست آشناها میرین بیمارستان یکی رو ببینید پیاده برید، میرید جمعه ها و پنجشنبه ها برید محیط پارک و بیرون از شهر پیاده روی بکنید. تا هر شرایطی گیرتون اومد این یک ماه رو فقط پیاده روی بکنید. هم سلامت عمومی برای تصفیه هوای شهر و غیره داره، ماشین رفت آمدش کمتر میشه و سلامتی برای بدن شما هم که یکی دوتا خب پس برای اینکه بتونیم این پیاده روی را خوب انجام بدیم و هیچ مشکلی برای ما پیش نیاد بهترین استفاده رو بکنیم، اول بدن رو گرم کردیم، بعد در طی روز اون 10,000 قدمتون رو انجام میدین. در وسط هفته هم هفته 2 دفعه یا 3 دفعه 2 تا 10 تا از این تمرین اسکوات انجام میدین. اما اسکوات رو نشون بده، دستا رو صاف بگیر لطفاً. آفرین. باسن میره به پایین و این برای تقویت بیشتر نیروی. ببینید تمرین پیاده روی تمرین جدایی از این نوع تمرین است برای اینکه میخوام بدنتون خیلی خوب قوی بشه. 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا از این انجام بدین و کافیه. خب حالا کشش رو انجام میدین. دست رو بگیر به باکس و این اول مایچه تای ماسل یا جلوی رانو کش میاریم. دستتون رو میتونید مچ پا بگیرید یا پنجه بگیرید. اگه مچ بگیرید فقط این مچ کش میاد، اگه جای پنجه‌تون بگیرید شین ماسل و جلوی ساق پاتون هم کش میاد. کششی رو هم 3 دفعه 20 ثانیه نگه میدارید. خب یکی بعدی پای دیگر هم که انجام میدیم. بعد حالا میری تاش توز میکنی برای پشت پا. زانو صاف باشه لطفاً. آفرین. زانو رو صاف نگه دارید و برید به دستاتون برسونید به پاتون. اگه جوون هستین و سالم در این حالت هم میتونید این کشش انجام بدید که خیلی خوبه. و یک کشش دیگه که خیلی خوبه، اما let me now put your toes here. از همینجا حالا تکیه میدیم به جلو. این کشش خیلی خوبیه. اینا را هر کدوم 3 دفعه 20 ثانیه انجام میدیم و حالا گلوتس و پیروفورمیس رو نشون بده. this one که از بغل. آفرین. پاتون رو میذارین روی باکس و حالا میرین به جلو خم میشین که هر کدوم از اینا 3 دفعه انجام بدین. تمام مایچه های پا رو ما میخوایم کش بیاریم بعد پیاده روی که اون خستگی و کوفتگی بره و اون فلکسیبیلیتی رو داشته باشیم. خیلی خوب، اونم کافیه. ما یکی بعدی هیپ فلکسوره که در حالت قدم وای میستین و رو پای جلو خم میشید و بدن رو به عقب خم میکنید. این الان این مایچه هیپ فلکسور خم کننده ران این ور کش میاد و پای دیگر هم نشون بده. ما change the side. خیلی خوب. و سر و گردن به عقب. head backward as well please. خیلی کشش خوبیه. یا در حالت نشسته میتونید اینو انجام بدین که اینجوری میریم به جلو. این مایچه اینجا کش میاد. و یکی بعدی هم مال آکیلیس. تکیه بده به اون آکیلیس رو نشون بده. کاف ماسل. آفرین. این پا را جلو میذارید قشنگ و این پاشنه پا و تاندون آشیل خیلی مهمه. تو پیاده روی هم کوتاه میشه، بایستی اونو مرتب کش بیارید. یکی دیگه هم که بغل پله است که براتون نشون میدم. خب در اینجا به پایان این برنامه رسیدیم. امیدوارم که همه شما در هر جای دنیا هستین، فرض نمیکنه فارسی زبان و ایرانی و غیر ایرانی که این برنامه رو میبینید، اینو انجام بدین. بین دوستا و آشناهاتون خودتون هم اینو نشون بدین و شیر بکنید و مثلا فرهنگ سازی کمک شایانه بکنیم. شما را تا هفته بعد و برنامه بعد به خدا میسپارم. روز و شب خوش. خدا نگهدار.